میخوام بهت یه روش رو یاد بدم که بتونی یک فیلتر شکن عالی، اون هم پرسرعت و با آی های مختلف داشته باشی و بتونی مدام عمر ازش استفاده بکنی. حالا چجوری باید این کار رو انجام بدی و چجوری میتونی هم فیلتر شکن رو داشته باشی و اصلا فیلتر شکن چیه؟ کافیه که اول وارد سایتی که میگم بشید، سایت ایکس کامپینگ. بعد دیگه وارد این سایت میشید، حالا من وارد سایت میشم و چند تا حساب باید آرام بیارن و از این منو یکیش رو کپی میکنم، مثلا فرقی نداره، مثلا من کپی میکنم، تایید رو میزنم. حالا باید چیکار بکنیم؟ کافیه که وارد فروشگاه پلی بشید و اینجا هادیفای نکست رو نصب بکنید. هادیفای نکست. خب این فیلتر شکنی که هست که قرار نصبش بکنید و بهتون بگم که چجوری باید فعالش بکنید، چون این فیلتر شکن پولی هستش و باید یک کامپینگ بخرید. حالا من روش رو پیدا کردم که خیلی راحت بتونید کامپینگ رایگان پیدا بکنید و ازش استفاده بکنید. سعی میکنیم دانلود میشه برمی‌گرده. خب الان نصب شدش و کافیه که روی بازشود بزنیم. بعد دیگه روی بازشود روی آغاز کلیک میکنیم و اینجا روی به اضافه باره کلیک میکنیم، روی افزون از کلیک بود میزنیم و اینجا فعال میشه و کافیه که اینجا روش بزنید تا وصل بشه. الان چون من فکر کنم فیلتر شکنم روشنه، چون من فیلتر شکنم روشنه فعالش نمی کنم، ولی حالا واسه تست این کار انجام میدیم که خیالتون راحت بشه. کافیه که روش بزنم، روی اجازه بزنم و بعد دستی رو بهش بدم تا وصل بشه. همجور که میبینید بهترین آی پی رو پیدا میکنه و وصل میکنه. الان همجور که دیدید وصل شد. میریم تستش میکنیم. این مال یوتیوب هستش، اگه بیاره کنم روی یوتیوب یکم دیر جواب بده. آره روی یوتیوب یک دیر جواب میده، ولی بیشتر توی این اینستاگرام من دیدم جواب بده چون تستش کردم میام. آره توی این اینستاگرام بیشتر جواب میده. همینجور که الان میبینید توی این اینستاگرام بیشتر جواب میده. خب این بود از این فیلتر شکن. امیدوارم که لذت برده باشید و استفاده بکنید از این فیلتر شکن. همونجوری که گفتم کافیه که برید از اون سایتی که بهتون گفتم یکی از کامپینگ‌ها رو انتخاب بکنید، کپی بکنید و وارد بکنید توی اپلیکیشن و بتونید مدام عمر داشته باشید. لایک و کامنت و سابسکرایب بهتون نره تا ویدیوهای آینده. فعلا خدا نگهدار.